عبدالرحمن سجدی که اعتقاد به حرکت زمین به دور خورشید داشت. زحل ستاره‌ای است روشن در آسمان هفتم با حرکتی کند و آرام. زحل در همه حال تمایل به بیرنگی دارد. مشتری در آسمان ششم قرار دارد. ستاره‌ای سفید و درخشان از زحل بزرگتر است و سریعتر از او در آسمان حرکت می‌کند. زهره در آسمان سوم، عطارد در آسمان دوم. داخل شو. برای امر مهمی تو رو احضار کردم جوان. میخواستم نظر خودتم بدونم. ناخدای معروف سیراف سلیمان ابن بابشاد عزم سفر به چین داره. او به کاتبی احتیاج داره. تقاضای طالبی کرده. من تو رو انتخاب کردم. خب چه میگی؟ وصی و سرپرست من در همه حال شمایید. هرچه شما صلاح بدونید. خوب فکر کن. ممکنه مخاطراتی در راه باشه. کار در کشتی و دریا و دیدن مردمان ناشناس منتهای آرزوی منه. میدونم. باکی نیست. قبول میکنم. اگر قبول میکنی کاری هم برای مدرسه باید انجام بدی. چه کاری؟ باید از این سفر رهنامه‌ای بنویسی. رهنامه‌ای که دریانوردان و سیاحان را در آینده به کار آید. با کمال میل. چه اموری رو باید ثبت کنم؟ آنچه در این سفر میبینی و میشنوی، آداب و رفتار مردمان، جا و محل آب شیرین و آذوقه، انواع بادها و طریقه استفاده از بادبانها، پستیها و بلندیها و ساحلها. قول میدم همه چیز به مراد شما باشه. و انشاءالله به مراد تو. نامه ای باید به ناخدا سلیمان بنویسم. اما بدان تا روزی که برگردی در شک میان خوب و بد این تصمیم گرفتار خواهم. درود بر اسدالدوله دیلمی. یقین دارم خبر فتح بغداد رو به شیراز میبرم. ببندینش. دنبال کسی میگردی؟ بله، ناخدای این کشتی. ناخدای این کشتی اسم داره؟ سلیمان. پرسیدم گفتن همینه. چه کار داری؟ نامه ای از شیراز دارم. بیا داخل.
گذشته از شاگردان برجسته‌ای به علم و فن دریانوردی علاقمندی و اخلاق و رفتار نیکو داری. چون به صداقت نویسندش ایمان دارم حرفشو میپذیرم، اما 2 نکته در این نامه مسکوت مانده. چه نکاتی؟ شناوری و شمشیرزنی. سفری که در پیش داریم سفری عادی نیست. شرط اصلی کشتی نشین ها در این سفر توانا بودن است در دفاع از خود و دیگران. چون این صفتی داری؟ بله، شناوری رو خوب میدونم. فنون جنگی رو میشناسم. چگونه یاد گرفتی؟ پدرم سپاهی بود. شمشیرزنی، نیزه پرانی و زوبین اندازی رو از او یاد گرفتم. تا زنده بود با من تمرین و ممارست میکرد. پدرت چگونه از دست رفت؟ در جنگ نصیبین کشته شد. خدایش بیامرزد. زن و فرزند داری؟ خیر، یکی و تنهام. ظاهراً همانی که احتیاج دارم. از امروز کاتب کشتی و کمککار من خواهی بود. اتاقی مخصوص خواهی داشت و جیره‌ای به سان دیگران دریافت خواهی کرد. امیدوارم در همه حال با من به دل یکی باشی. مطمئن باشید. کاتبی؟ بله. کاتب قبلی ما 50 سال داشت. کجا رفت؟ قهر آب. پری دریایی شب اونو صدا کرد، به عشق اون خودشو انداخت به دریا. این اتاق اون بود. پرسنده همی رفتم از این شهر بدان شهر، جوینده همی رفتم از این بحر بدان بحر. این پیغام زنده حبشی هاست. اموالم رو غارت کردن، گوش و زبان و بینی ناخدای منو بریدن و پیغام دادن پارسیان حق ندارن از کالیگوت در هند و موگادیشو در سرزمین زنگ پیشتر برن. کشتی من اولین کشتی نبود. تا به حال هر کسی نقدار رو نشنید غارت شد. چگونه میشه از این دشمن غدار گذشت؟ چگونه ناخدا سلیمان؟ با عبور از میانه دریا هندیان و حبشی ها از کناره می روند، ما از میانه دریا می رویم. حق ما چون دیگران راندن کشتی در تمام دریا هاست. روزگار یونانیان رویای تسلط بر دریای پارس و هند را در سر داشتند. شاهان هخامنش با هزاران کشتی خواب اونها را در آتن آشفته ساختند. روزگاری دیگر رومیان چون این خیالی در سر انداختند. آل اشکان آنها را به زانو زدن در مقابل خود وادار کردند. و اکنون فرمان روایان بیزانس به چنین جنونی گرفتار آمدند. همینان حبشی ها را بر علیه ما شوراندند. میخواهند خود تنها در دریای هند و چین به تجارت مشغول باشند بدون رقیب. روشن بگو ناخدا سلیمان، از ما چه میخواهی؟ کشتی دوم با مال و تجاری که در چین خواهان داشته باشد. چرا تنها با کشتی خود به دریا نمیری؟ چون اولین بار است به این راه میروم، میخواهم سفری مطمئن و با صرفه داشته باشم. مجبور باشم تنها میروم. شکوه و ثروت سیراف آفریده تجارت است. چین کشوری است با امتعه فراوان، خصوصا ابریشم. اگر ناخدا سلیمان بتواند راه مستقیم تجارت با چین را از دریا بگشاید، این شکوه و ثروت چندین برابر خواهد شد. من به سهم خود مال و تجاری درخور و شایسته از خزانه سیراف در اختیارش میگذارم. کشتی دوم رو شما در اختیار او بگذارید. اکنون که به روزگار حاکمی دانا و توانا همه ما رو شوکتی پدید آمده،
لبیک میگیم، ما نیز کشتی و کالا در اختیارش میگذاریم. بسیار خوب. شکر که مقصود حاصل شد. در این سفر کشتی ما رو ادریس ناخدایی میکند. شرطی دارم. بگو. حق سرپرستی و اجرای عدالت در تمام سفر. قضاوت و حکم در همه حال با تو. هر دو کشتی از تو فرمان خواهند برد. تمام کنید. قسمنامه را بخوانید. بلند شو ناخدا ادریس. ما اعضای دسته ناخدایان به خالق زمین و آسمان و هفت دریا قسم میخوریم. که در همه حال رعایت انصاف را بکنیم. حقوق بازرگانان و صاحبان اموال و افراد را غصب نکنیم. هیچگاه کشتی خود را ترک نکنیم مگر در واپسین لحظات. برای ما دعا کنید. در هیچ جا و هیچ وقت نباید از اون کشتی عقب بمونید. ای کشتی بادمون آماده بفرست. سرعت 5 گره. سرعت 5 گره.
ببرش رو اتاقش. مراقب باش تا خوب نشده نیاد بیرون. چشم ناخدا. غذاش فقط آب نخود. بله ناخدا. صداش کن. بقاس! دارم میام. چه میکردیم؟ تلسمی میکوبیدم تا از خطر در امان باشی. استرلاب آفتاب بگیر، بگو در راه چه میبینی؟ در این راه که میریم تا شهرستان مسقط هیچ خطری نیست. در مسقط کامیابی و شادمانی میبینم. جز این میدیدی به آب میانداختم تا برود. دوباره بگیر. در مسقط چه شادمانی میبینی؟ همونطور که گفتم. خوشی، کنیزان زیبارو، شادمانی. شازان. بله ناخدا. اینجا ستاره شمال رو پیدا کن، اندازه بگیر. تا تنگه هرمز ما به سمت شرق میریم. ستاره شمال روبرو نیست، سمت چپ کشتیه. پیداش کن، اندازه بگیر. پیدا شد. 13 تا. اشتباهه. دوباره رصد کن. محکم بیست. میله رو عمود نگه دار. سه 5. درسته. اولین شرط یادگیری فنون دریا ثابت ایستادن در کشتیه. یک انگشت اشتباه ما رو فرسنگ ها از مقصدمون دور میکنه. بله ناخدا. کشی که امشب با توه. تا صبح با همین راه برو. چشم دختر بر شاپور افتاد که با لشکری بزرگ اطراف شهر او را گرفته بود. پرسید آن کیست؟ گفتند پادشاه آن حشم و خسروی عجم اوست. دختر چون از جمال و کمال او آگاه شد، یک دل نه 100 دل عاشق او گشت. عنان خویشتنداری از دست بداد، بر کاغذ نوشت اگر پادشاه عهد کند هرگاه این شهر بستاند، مرا از غوغای عشق خود برهاند، من به او خواهم گفت چگونه این شهر بتواند گرفت. درخت مکر زن 100 ریشه دارد. مرد اگر مرد باشد، زن به خاطر او از شهر و دیار خواهد گذشت، جان فدای مرد خواهد کرد. و اما بعد سرعت 7 گره. برای رسیدن به سرزمین چین از 7 دریا باید گذشت. ما با عبور از دریای پارس و مکران به سوی مسقط می رویم. در مسقط آب آذوقه کافی به کشتی می گذاریم تا به سلامت از میانه دریای زنگ و هند بگذریم تا سرزمین دیباجات. خشکی! بندر مسقط! بله ناخدا. بادمونا رو کم کنید. بادمونا رو کم کنید. بادمونا رو کم کنید.
سیرافیانی که به مسقط میان همیشه منو صدا میزنن، چون من میدونم چه سلیقه‌ای دارن و چگونه کنیزی میپسندن. چگونه؟ کنیزی میخواین باب دندان و باب حرمخانه، البته تربیت شده و آدابدار. برای تجار و کشتیدارانشون شما قیمت‌های ما پشیزی بیشتر نیست. قیمت چی باشه؟ ارزان، بسیار ارزان. فلانی از حبشه، خوش صورت و خوش صوت، امین و وفادار، نوجوان و تندرست، با 10 سکه شروع میکنم. 10 سکه طلا. 11 سکه. 11 سکه طلا. 11 سکه طلا. 12 سکه طلا. آره 12 سکه طلا. 13 سکه. 13 سکه طلا. 13 سکه طلا. 14 سکه طلا. اگر منو امین بدانید من اون رو پیشنهاد میکنم. بلند شدید. کنیزی است گرجی، مناسب برای آمیزش و زاد و ولد. در کار خانه بهتر از اون کنیزی پیدا نمی کنید. پسند من نیست. نیست؟ آن یکی چطور؟ سفید است و نازک، خوشخلق و آدابدان. برای حفظ اموال گران قیمت بهتر از کنیز یونانی کنیزی نیست. نه؟ اون یکی چطور؟ زنان زنگی به فرمان برداری شهرند. ناخدای من خواهان کنیزیست نوجوان و زیبا. چون این کنیزی داری؟ ماه روی دارم که اگر ببینی شیدای او خواهی شد. نشونم بده. کجاست؟ امیرزاده است. امیرزاده ایرانی. چه خوب. معطل نکن. اینجا کسی حق خرید و فروش امیرزادگان رو نداره. اونا همیشه حق حاکمانن. قبول کن. اگر راغب شدی باید مخفیانه به کشتی ببری و الا آسوده باش. نشونم بده. بیا 11 سکه طلا. به جسه کوچیکش نگاه نکنی. کنیزی که به تو عرضه میکنم در واقع کنیز نیست، نگاری است باکره و جوان که خود 10 کنیز در خدمت داشته. حتما عجوزه است که اینقدر تعریف میکنی. عجوزه؟ بلند شو رو نشون بده ارباب تو رو ببینه. بلند شو بی حیا. بلند شو ارباب تو رو کامل ببینه. بی حیای چشم دریده. بلند شو. آروم باش. سرکشی او بیشتر منو ترغیب میکنه. چه نام داری زیبارو؟ ماهورا. امروز کمی تندخوست اما دائمی نیست. قیمت بده. چند میفروشی؟ 30 دینار طلا. 30 دینار. ملک روم میفروشی؟ نه، کنیز میفروشم. 10 دینار. 10 دینار؟ صاف نیست ارباب. خیلی خوب، 2 برابر. 20 دینار. بیشتر نخواه. 20 دینار؟ کنیز باکره 20 دینار؟ با این حسن و جمال 30 دینار پولی نیست. نه، همین که گفتم. راضی شدی خبرم کن. صبر کن ارباب، صبر کن. کجا؟ در تمام بازار کنیزی به این زیبایی پیدا نمی کنی. 20 دینار. بیا ارباب بیا. مزه کن ناخدا. چطوره؟ امسالا نیست. شیرینی و تلخی و تندی رو با هم داره. چطور میسازی این شیره رو تو؟ ناخدا در هر سفر ایرادی میگیری. خودت میدونی در مسقط شیره نارگیل بهتر از این پیدا نمیکنی. حتما بهتر داری.
خطر در آید. بازم نه. اگر شیره امساله داری 10 کوزه و اگر نداری برام شیره خرما بیار. شیره خرما بیار از اون کوزه آخری. بریم برگردیم. نه خدا ادریس با تو هم. اون زن رو سوار نکن. کدوم زن؟ کنیزی خریدم، به خود محرمش کردم، میبرمش کشتی. من کنیز نیستم. امیرزاده‌ای هستم از خاندان بزرگ لیس. منو به اسارت گرفتن. مردانگی کنید منو به نیمروز برگردونید پاداش نیکو بگیرید. پیداست برده و کنیز نیست. آزادش کن به خانه برگرده. اجازه نمیدم در هیچ یک از کشتی ها زنی پیدا بشه. ناخدای اون کشتی منم. لازم نیست برای امور شخصی از کسی اجازه بگیرم. همراه بردن زن در این سفر صلاح نیست. هیچ سفری من بدون زن نبودم. فقط خداست که احتیاج به جفت نداره. عقدی متعه، کنیز یا شاهزاده فرقی نمیکنه. همیشه جفتی در کنارم بوده. سوار شو. بی جهت منو به کشتی سوار نکن. به من دست دراز کنی به دریا غرق خواهم شد. انصاف نیست در میان این همه مرد تنها تو زن در کشتی داشته باشی. او دختریست خرد و نحیف. کشتی جای مردان قوی است. آزادش کن. حتم آزادش میکنم، اما نه در اینجا، در کشتی. کنیزان آزاد شده با صاحبان قبلی خود مهربان‌ترند. یا سوار شو یا به بردخانه برگرد. عقل کوچیکتو به کار بنداز. من امیرزادم. سوگند یاد کن به من دست دراز نخواهی کرد. قول بده وگرنه فریاد میکشم تا همه از اون چه هستم با خبر بشن. قبول ای امیرزاده. قول میدم. سوار شو. با کمی ملاطفت رام خواهد شد. خلق و خوی تو هم آروم میگیره اگه از همینجا کنیزی بخری. عهد کرده بودی در همه حال مطیع من باشی. باید در جمع میگفتم که در خرابات میچرخی، با مطربان مینشینی، شراب مینوشی و صاحب روی هیچ کس صیانت نمیکنی. تو خود دیدی یا شنیدی؟ اگر دیدی که با من در خرابات بودی، اگر شنیدی شاهد بیار. شاهد داری؟ از همین آغاز سفر ناسازگاری. برگرد. نمیخواهم با تو هم سفر باشم. صاحب دریا تو نیستی. ادریس هم میتواند در این دریا به تنهایی کشتی براند. داره دنبال اون میاد. کی؟ کشتی ادریس، ولی خیلی دوره. بگو سرعت رو کم کنن، زیاد عقب نمونه. بادبانا رو کم کنین، پشت قلمی رو جمع کنین. چرا اینجا نشستی؟ اتاق برات آماده کردم.
این چه ماله با ارزشیه که دائم بغلت گرفتی؟ دست نزن. لباسای مادرمه. لباس فاخریه. اگه واقعا مال مادرت باشه حتما عیان‌زاده‌ای. حرفتو باید باور کنم. لباس مادر پیش تو چی کار میکنه؟ به من بخشیده. از من نترس. من با تو بد نمی کنم. پای قولم هستم. من دل مهربونی دارم. آسوده باش. کشتی ادریس با زنی که همراه دارد همچنان به دنبال ما می آید. زنی که هیچ کس از گذشته او آگاه نیست. سرعت 8 گره! سرعت 8 گره! ما چند روزی است که در میانه دریای هند کشتی می‌رانیم. آب و باد و ماهی این دریا با دریای پارس تفاوت بسیار دارد. 2 انگشت به چپ. ناخدا سلیمان برای پیشگیری از ابتلاع افراد به ریزش دندان و مو روزانه خوردن یک وعده آب ترش لیمو را اجباری کرده است. از مسقط به بعد او به قصد یادگیری مرا به کارهای گوناگون در کشتی می‌گمارد. چی شد؟ طلسم شکست. اگر می‌خواهی محبوب با تو رام گردد این طلسم را با 7 فلفل بسوزان، دود او را دور اتاق او بچرخان، روز به شب نرسیده او را میگرد. وای به حالت. اگه تا چند روز دیگه با پای خودش به تمنای من نیاد به آبت میافکنم تا برود. برو طلسم دیگه ای بساز. ابر سیاه، ابر دریا، ابر دریا. بانبونا پایین، بانبونا پایین، تندتر، بانبونا پایین. تنابای دکل محکم کنید، تندتر، زودتر، بانبونا از دکل جدا کنید. یک کشتی غریبه. چیزی رو عرشه میبینی؟ نه هیچی. خوب نگاه کن. چیزی نیست، هیچی. تبل بزنین.
یه نفر آب برد. پیدا از قدم نحسی داری؟ آدم میبینی؟ نه خدا، آدم رو عرشه نیست. کشتی ارواحه؟ چه بلایی گرفتار شدن؟ همه جا رو خوب بگردین. کشتی هندیه. سکه هاشم هندی و ملاییه. درهم و دینارم دارن. حتما برای تجارت به دریای پارس میرن. انباراش پر از کالاست بدون آب و غذا. راه گم کردن. بی آب و خوراک هلاک شدن. برای آمرزش مردگان دعا کنید. با کشتی چه کنیم؟ جایی برای اموالش نداریم. آتیشش میزنیم. شب برای کشتی هایی که رفت آمد میکنن خطرناکه. شازان، اموال و محلش رو ثبت کن تا به اولین بندر که رسیدیم خبر بدیم. چند تا مشعل برداریم. دارچین سر کافور آج صبر کنید. دارین چی کار میکنین؟ صورت برمیداریم تا اولین بندر خبر بدیم. صورت برمیدارید؟ مگه اموال شماست که دارید صورت برمیدارید؟ نه، مال زن و مردیه که اون بالا کنار هم مردن. ناخدا و زنش، شاید هم کسای دیگه. ما که نمردیم. کشتی صاحب مرده مال کسایی که پیداش میکنن. نصف اموال این کشتی سهم ناخدا ادریس. ناخدا سلیمان دستور داده پرکاهی از این کشتی بیرون نره. ناخدا سلیمان مختاره. ما سهم خودمون رو میبریم. ببرید. صبر کنید. هیچ کدوم از کشتی‌ها تحمل بار اضافه رو نداره. کشتی سنگین و موج کوتاه هم غرق میکنه. احسنت. احسنت. درود بر ناخدا ابهر شیرازی. خب ناخدا بگو ببینیم درس دیگه از مکتب خانه داری به ما یاد بدی؟ بله. کسی حق نداره سر سوزنی از این کشتی بیرون ببره. بیرونشون کنید. لاشخورا راه بیافت. بیرون.
باز کن برات ابریشم سوغات آوردم. ارباب و صاحب تو اینجاست. میگم در باز کن. تو اولین زنی هستی که در به روی ادریس باز نکرده. میفهمی؟ میدونی جای زنهای نافرمان و لجباز کجاست؟ ها؟ نه نمیدونی. شده؟ 2 تا کشتی دارن دنبالمون میان. دزدان دریا. دستور چیه ناخدا؟ کشتیشون خیلی سبکه. زود به ما میرسه. آتش انداز آماده کنید. آتش انداز آماده کنید. خدا ادریس همه دزدند و خورخار. گریختن بهتر نیست. دریا جای گریختن نیست. به
فکرم 2 گوش و 1 بینی حبشی برای ناخدا حبیب سوغات ببریم. رئیس خونخوارشون با من، بقیه رو شما به دریا بریزید. دفع دوستان از ما ساخته نیست، همه حرامی‌اند و نابکار. طلوع صبح چیزی جز خل آتش نمی‌بینیم. میبینی که چون همیشه اشتباه می‌کنی. پنهان شو تا نگفتم بیرون نیا. دست براست. یک دست براست. خوبه. بزن. دوباره. نیم دست به چپ. نیم دست به چپ. خوبه.
اکبر. اللهم صل علی محمد و آل محمد. العاف یا صاحب العاف. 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 مرداس برگرد. ناخدای من اونا کشتن. هیچ کدومشون نباید زنده بمونن. هیچ کدومشون. برگرد مرداس. هیچ کس حق نداره روی اسرا دست بلند کنه. شمشیرتو بنداز و برگرد سر جات. ما دل به لطف خدا میبندیم، خواست و اراده او را میپذیریم و با صبر و بردباری به راهمون ادامه میدیم. ناخدای این کشتی مردی بود شیردل و ببرخوی که چون آب از بالا به زیر میآمد و چون آتش از زمین به آسمان میرفت. خدایش بیامرزد. هر عهد و پیمان که با او داشتید با من هم ثابت و پابرجاست. از امروز ناخدای این کشتی شازان ابن یوسفه. ناخدای این کشتی حق منه. من سالها به ادریس خدمت کردم، سالها برای اون کشتی روندم، همیشه و همه جا یار و یاورش بودم، هم نفسش بودم، مطیع اون بودم. چرا من نه؟ من او رو انتخاب میکنم. چرا؟ چون او امیرزاده است؟ یا چون ادعا میکنه پدرش در نبردی ماهون کشته شده؟ یا چون به مکتب خانه رفته و من نرفتم؟ کدوم یک ناخدا؟ کدوم یک؟ گار دریا مرد میخواد. بیشتر از اون نباشم کمتر نیستم. کمتر نیستی، اما چون ماهی لغزنده ای. یقین دارم در عهد و پیمان با من هم پایدار نخواهی بود. ظاهراً همه تو را به عدالت میشناسن. پس کجاست عدل سلیمان؟ تمام عدل سلیمان ناخدای شازان است. هر کس به ناخدایی شازان راضی هست با او پیمان میبنده. هر کس نیست در اولین بندر پیاده خواهد شد. تا رسیدن به اولین بندر از این زن نیک مراقبت کن. چشم ناخدا. مشکلی پیش آمد خبرم کن. حتما.
آب و غذا بهشون بده، رهاشون کن. راضی به کار بودن چند نفری انتخاب کن. آموزد برابر و غذای برابر. چشم ناخدا. برای حرکت آماده شیم. برای حرکت آماده بشیم. تقدیر این افتاد تا کشتی ادریس را من ناخدایی کنم. در حال عزم و اراده من در پیش رفتن بیش از ترس و اضطرابم از شورش و نافرمانی جاشوان در کشتی است. نیک می‌دانم در این کشتی کسی در باطن به ناخدایی من راضی نیست، به جز ماهورا، زنی که تکلیف مراقبت از او جرأت و جسارت بیشتری به من بخشیده است. سرعت 5 گره. سرعت رو زیاد کنید. تمام بادونا بازه. میدونم. کشتی رو سبک کنید. چی کار کنیم؟ بارای اضافی رو بریزید تو دریا. هرچی از اون کشتی آوردیم بدیم به آب. این اموال سهم یتیما و بیوه زناست. دست خالی نمیتونی خبر مرگ شوهرانشون رو به خونه ببری. اگه میخوای سهمی به بیوه زنا و یتیما برسه، برای کشتی دلسوزی کن. سهم اونا به شرطی محفوظه که این کشتی سالم به مقصد برسه. پشیمون نیستی؟ این کشتی اگه سبک بود به دست دزدا نمیافتاد. بارای اضافی رو خالی کنید. زودتر. کجا؟ غذای کنیزو میبرم. بده به آشپز ببره. این چیه؟ اینو زن برای شما فرستاد. این چه کاری بود کردی؟ پاداشیه برای زندگی دوباره‌ای که به من دادی. ممنون. به خاطر پاداش نبود. قبول کن. حال که اربابی ندارم میخوام آزاد باشم. نمیخوام مدیون کسی بمونم. تو آزادی. دینی به کسی نداری. چرا؟ به رسم طایفه من تا تحفه و پیشکشی قبول نکنی مدیون تو هم. مدیون نیستی. فقط بگو امیرزاده ایرانی چگونه به مسقط افتاد. عذر میخوام. نمیتونم بگم. چرا؟ شنیدنش خوشایند دیگران نیست. اگه میخوای مدیون نباشی تعریف کن. مشتاقم بشنوم. بگو. من از نوادگان یعقوب لیثم. عموی من ابوجعفر حاکم کل سیستان بود. ما در قصر قند کنار دریای تیز زندگی می کردیم. طایفه ما رمه های بزرگ گاو و گوسفند و شتر داشت و نی شکر می کاشت. فصلی جمع کردن نی بود. من و مادرم همراه کنیزان و غلامان به تماشا رفته بودیم. نی جمع می کردیم و شیره قند می خوردیم.
که ناگهان 2 کشتی از دریا ظاهر شد. مردانی با لباس تاجران به ساحل آمدن و مردان ما به رسم مهمان نوازی به پیشواز رفتند. غافل از اینکه اونها دزدند و غارتگر. دزدان به سر مردان ما ریختند. اونها را کشتند و دختران و زنان و غلامان را به اسارت گرفتند. ما را به آن سوی دریا بردند. بندر به بندر میچرخیدند و در هر بندر کسی از ما را میفروختند. مادرم در میانه راه مریض شد. منتظر مرگش نموندن. اونو به دریا انداختن. چه سرنوشت غم انگیزی. چگونه تحمل کردی؟ بردار تو آسودگی خیال پیدا کنم. برای آسودگی خیال تو فقط این انگشتر رو برمیدارم. انگشتر پدرم بود. نمیدونم چرا همیشه مادرم اونو به انگشت میکرد. حتما یاد و علاقه‌ای به همراه داشته. حتما. خشکی چند جزیره دیباجاتی 1000 تا جزیره. جزایر دیباجات از جنوب هند تا دریای چین امتداد دارد. سلطان و سلاطین این جزایر بانویی است با خزائن و ثروت بسیار که بر تمام این جزایر حکم می‌راند. از جمله ترتیباتی که او مقرر داشته این است که چون کشتی به ساحل رسد، والی بندر به استقبال رفته تحقیق می‌کند کشتی از کجا می‌آید، ناخدای آن کیست و مال و تجاره آن چیست. و چون مردان بزرگی در کشتی باشند، ایشان را با تشریفاتی خاص به ملاقات می‌برد. بنشینید. شما از کجا میایید؟ به کجا میرید و در پی چه کاری هستید؟ ما پارسی هستیم. از سیراف و از دریای پارس میاییم. مال و تجاره‌ای داریم که به چین میبریم. من 3 سال پیش در سلطنت پدرم همینجا ناخدایی را دیدم که کشتیبانان هندی او را در قایقی رو به موت یافته بودن. میگفت از سیراف بادبان کشیده به سوی چین میرفته که کشتیش رو در طوفان از دست داده. پدرم به او کمک کرد تا دوباره به سیراف برگرده. برگشت؟ بله، به سلامت به سیراف برداشت. در تدارک کشتی دیگری بود تا دوباره از همین راه به چین بره که از دنیا رفت. من با راهنمای او تا به اینجا آمدم. در راهنماش چیزی از ما نوشته؟ بله، نوشته سرزمین شما بزرگ هست و پرنعمت، مردمانش دلیرند و توانگر، مسلمانان کثیری تابع قانون و مذهب خود آزادانه اینجا زندگی میکنند. بیماری لاعلاج مردمان شما دلدرده و من چون اینو میدونستم برای شما دارویی آوردم. نوشیدن جرعه‌ای از این دارو درد دل را شفا میدهد. اینطور که میبینم شما تحفه های بسیار برای ما آوردید. هدایایی است ناقابل.
مرواریدی است خوشاب و غلطان از دریای پارس. امیدوارم مورد پسند شما قرار بگیره. تا به حال گوهری چنین خوب و با تراوت ندیده بودم. اینو به خازن بسپاری تا خوب ازش مراقبت کنی. شما از ما خواسته ای دارید؟ بله، اجازه چند روزی اقامت و تأمین آب و آذوقه از سرزمین پربرکت شما. میتونید تا هر زمان که بخواهید اینجا بمونید و با مردمان ما داد و ستد کنید. خانه و خوراک مهمان مایید. هر کجا درماندید از والی کمک بگیرید. ممنونیم. چیزی میخواستی؟ ما از اینجا برمیگردیم. دیگه نمیتونیم با سلیمان همسفر باشیم. چرا؟ چون ناخدا ادریس راضی نیست ما اسیر دست این مرد باشیم. سلیمان همه چیز ادریس رو غصب کرد. ناخدایی منو، تو رو، کشتی رو، تمام مال و اموالو. ما برای دادخواهی به سیراف برمیگردیم. منو بپذیری تو رو به خانوادت برمیگردونم. تو رو بپذیرم؟ در من چی دیدی به خودت اجازه این گستاخی رو دادی؟ میراث ادریس مال سلیمان نیست، مال منه. در دریا صاحبش منم، در خشکی پسراش. من میراث ادریس نیستم، ارث هیچ کس نیستم. آزادم. آزادی تو دست منه. فراموش نکن تو هنوز یه برده ای. میتونم شهادت بدم ادریس قبل مرگ تو رو آزاد کرده، فقط به یک شرط. به شرط اینکه با من همراه بشی. برو بیرون. اجازه نمیدم برام تکلیف تعیین کنی. خطاست اگه فکر کنی با پناه بردن به شاهزان و سلیمان میتونی از دست من فرار کنی. بیرون. بیرون. چیزی از تو میخواست؟ نه. بنشین. بهتره بدونی که ما چند روزی اینجا میمونیم. میتونم شرایطی فراهم کنم برای همیشه اینجا بمونی یا با اولین کشتی به خانه و وطن برگردی. با کدوم راحت تری؟ هیچ کدوم. ایمان دارم هیچ کدوم عاقبت خوبی برای من نداره. خواهش منو قبول کنید و اجازه بدید همراه شما در کشتی باشم. ما هنوز در نیمه راهیم. سختی و دشواری بیشتری در راهه. مهم نیست. اگه به سلامت از این سفر برگشتین منم با شما به تیز برمیگردم. اگه سرنوشت چیز دیگه ای بود خودمو به خدا میسپارم. برای ماندن در کشتی شرطی دارم. بخواهی با ما همراه باشی باید در کشتی محرمی داشته باشی. قبول میکنی از مردان کشتی همسری انتخاب کنی؟ قبول کنی جشنی شایسته برای تو میگیرم. فرصت داری چند روزی که در اینجاییم فکر کنی. در انتخاب آزادی. فقط بدون شرطی که گفتم تغییر ناپذیره. سخت تصمیم بگیری؟ از تنها برگشتن میترسم. تمایلی به ازدواج ندارم با هیچ کس. منتظر شاهزاده دیباجاتی؟ زیاد وقت نداری، باید تصمیم بگیری. پیشنهاد میکنم به ظاهر با این ازدواج موافقت کنی. چی؟ لازم نیست آداب ازدواج رو رعایت کنی. با کی؟ با من. دلسوزی میکنی؟ نه، فقط از باب کمک.
در رد یا قبولش مختاری. خوب نگاه کن. تو که سیمیا و لیمیا و کیمیا میدونی، تو که از عالم غیب خبر داری، تو که ادعا میکنی علم از استادت ارسطاطالیس یونانی آموختی، بگو 4 ستون بدنت که از هم جدا میشه. من چه تقصیری دارم؟ رم به تخته زدم، در 16 خانه شطرنج نظر کردم، استرلاب در برابر آفتاب گرفتم، آنچه نشان داد به تو گفتم. دروغ گفتی؟ 4 کیسه مشک از من گرفتی که این طلسم عاقبت کنیزک و رام تو خواهد کرد. خیال کردی من ناخدا ادریسم که به حرفای تو بخندم. تو با همه هستی و با هیچ کس نیستی وقاص. ناخدا ادریس عاقبت کنیز رو به تو میبخشه. این دندان گربه را 40 شب در دهان خود بگذار، عاقبت ماهورا از آن تو میشه. ناخدای تو حتمی است، همه چیز به زودی بر وفق مراد تو خواهد شد. پس کو صدای ساز دنگوره را نمیشنوی؟ از خود که نگفتم. من چه کنم که طالع تو با طالع او برابر نیست. مرداست، ناشکری نکن مرد. همین که زنده ای از معجزات این طلسم است. بگو مشکا کجا گذاشتی؟ میخوام بفروشم اینجا زنی بگیرم. رام کن، بهت پس میدم. عباس بگو مشکا کجا گذاشتی؟ گوشه انباری. بیارم پایین پست میدم. مثالی اگر کم باشد رهایت میکنم به آب تا بروی. عجایب دریا بسیار. در هر سفر ناخدایان عجایب بسیاری می‌بینم. ناخدایی برای من حکایت میکرد در سفری به جزیره وارد شدم پر از گل به رنگ‌های قرمز و آبی و زرد. دستمالی تهیه کردم، چند شاخه گلی چیدم و در اون بستم. وقتی در کشتی دستمال را گشودم گلی در آن ندیدم. به جزیره برگشتم و از اهالی علت پرسیدم. گفتند خارج کردن گل از این گلستان. ما از دیباجات به سوی دریای چین می رویم.
فاصله ما تا سرزمین چین با باد موافق 2 ماه یا کمی بیشتر خواهد بود. به فرمان ملکه قبل از حرکت 3 دست جامه، 2 بار فیل برنج، 2 گاو میش، 4 کوزه شربت و 4 کوزه عسل که همه را برای مسافرت دریا آماده ساخته بودند پیشکش ما کردند که این اضافه بر هدایای جشن بود. ازدواج من با ماهورا به ناخدا سلیمان آسودگی خیال داد، اما مرداس را سخت بیقرار و بی‌آرام ساخت. بخور. شهد خرما از شقاوتی که تو با من کردی هرگز کم نمی‌کنه. ناخدا ادریس هیچگاه چنین نکرد که تو با من کردی. فراموش کن. اختیار از دست داده بودم. از حق خودم نمیگذرم. تا اونو از ناخدایی نندازم دست نمیکشم وقاص. مرداس، حذر کن از کینه و عداوت. به هلاکت میافتی. عزیز مصر فعلا اوست. کاش مهر ماهورا رو به دل نداشتم. کاش. چه نقشی میکشی؟ نقش آسمان اینجا رو. مگه آسمان همه جا یکی نیست؟ نه، آسمان شمال با آسمان جنوب فرق بسیار داره. اینجا ستارگانی داره که من حتی اسم اونا رو هم نمیدونم. میخوای براشون نامی بنویسم؟ مگه نوشتن میدونی؟ در تیس به داشتن خط خوش شهره بودم. چه آموختی؟ دستور سخن گفتن، حرف و کلمه و جمله، احوال و اوصاف قلم، اقلام نوشتن، راندن و گردش قلم. بنویس. ستاره انتخاب کن، نام خودتو کنار اون بنویس. به داخل برو. وسایل جمع کن برو داخل. آدمونا پایین، همه روی عرشه. آدمونا رو بیاریم پایین. تندتر. توی این هوا هیچ کس نمیتونه آزادش کنه. آزادش آب سنگینش میکنه، پروانه میشکونه. کلو قطع کن. چی کار کنم؟ تو رو بیشتر نداری. یا باید برو پاره کن یا دکلو قطع کن بنداز توی آب. آب شیرین کشتی از بین رفت.
یک پیمانه. سهم هر نفر فقط یک پیمانه. داریم درست میریم ناخدا. حتما شب ازش رد شدیم که پیداش نیست. نه، جزیره فولاد مثل هرمزه. هندیان وشتن مثل خورشید قرمز و طلاییه. اگه ازش رد میشدیم حتما دیده میشد. ناخدا، فقط برای یه روز دیگه آب داریم. اون کشتی چی؟ آبشون امروز تموم شد. هرچی داریم بازم نصف کن. هنوز به خشکی نرسیدیم. خودمون تشنه میمونیم. فردا به خشکی میرسیم. حتما حتما. چی کار میکنی؟ نخور! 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 آب دریا شوره! میمیری! آب نخدا، یکم آب بهم بده تو رو خدا. نخدا آب بهم بده تو رو. یه جور آب براش بیار. تموم شد. دیگه نداریم. یه صد آب توی انبار هست. خودم صبح گذاشتم. هر کی تشنه بود خورد. هر کی تشنه بود خورد؟ هر کی تشنه بود غلط کرد خورد! به حرمت همه ناخداها، به حرمت عزیز من که تو جاش نشستی، چیزی بهت نمیگم. اگه پشتیبانی چون سلیمان نداشتی، زنده از این کشتی بیرون نمیرفتی. چرا بهشون نمیگی ما گم شدیم؟ ها؟ ما گم شدیم. میفهمین؟ ما از نابلدی ناخداهامون گم شدیم. اونا دارن ما رو میبرن به جهنم. 20 روزه دارین ادعا میکنیم به خشکی میرسیم. پس کجاست اون خشکی لعنتیتون؟ چرا بهشون نمیگی فردا همه از تشنگی مردن؟ چیه؟ چرا به من زل زدین؟ تشنتونه؟ دارین میمیرین؟ این همون ناخدایی که شما ناخداش کردین. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك يا نبي ما گم شدیم. روزها و هفته هاست خشکی پیدا نیست و ما جز آب و آسمان چیزی نمیبینیم. بی‌آبی و تشنگی طاقت ما را گرفته است. چند نفری رو به موتند و دیگران قدرتی برای کار کردن ندارند. اهالی کشتی هر روز اسیر اوهام و خیال شده جزایر سرسبزی در افق می‌بینند. آنچه می‌بینند سرابی بیش نیست. اکنون سرنوشت ما در دست باد است. باد ما را به آن سو می‌برد که می‌خواهد.
مردمان عجیبی هم. حتی یه قایق هم تاب نداشتن. حتما از دریا میترسن. معلومه این قوم هیچ وقت به دریا نمیرن. این قوم نه سیاهن نه سفید. بذار اونجا. بشینید. ببینم تو به گوشت چیزی نداری؟ تو هم نداری؟ نه. بخوریم. گفتن از دریای پارس میایین. ما نمیشناسیم. دریای پارس کجاست؟ آن سوی دریای هند. دریای هند رو میشناسین؟ میشناسم. دریای هند این طرف آخر دنیاست، دیوار چین این طرف آخر دنیاست. ما وسط دنیاییم. درست گفتید. شما اینجایید، میانه دنیا. این سرزمین هنده و این دریای هند. ما از اینجا میاییم، سرزمین پارس با 3 دریا. دریای پارس اینجاست. چرا اومدین؟ اینجا چطور افتادین؟ ما برای تقدیم هدایا و تأمین آب آذوقه به اینجا آمدیم. خودت به اینجا اومدی یا باد طوفان کشتیاتو به اینجا انداخت؟ دریا آرام بود، ما به اینجا آمدیم. ولی اون مرد چیز دیگه ای گفت باد شما رو به اینجا آورد. من میگم درست گفت. هر کشتی که باد و طوفان اینجا بیاره اون کشتی مال ماست، یعنی هدیه دریاست به ما. اون مرد خطاکاره و شورشی، با دروغ میخواد از همراهاش انتقام بگیره. حرفشو باور نکنین. ما با امید لطف شما اینجا آمدیم. تو مگه با ما دوست نیستی؟ مگه در پناه ما نیستی؟ چرا اموال کشتی تو به ما نشون نمیدی؟ منتظر اجازه شما بودیم. گفتیم اول هدایایی تقدیم کنیم. بفرمایید. هدیه است جادویی برای شما. روی ماهتون رو توش ببینید. تا امروز پیش پادشاهان عالم دیده بودی مثل این جواهرات؟ هرگز. هیچ پادشاهی چون شما جواهرشناس نیست. من گوهری دارم که فقط برازنده شماست. اون همراته؟ نه، در کشتی است. میخواستم به جبران دوستی و محبت شما وقت رفتن تقدیم کنم. همین حالا برام بیار. هرچی تو کشتی داری بیار. باشه، با اجازه. تو نه، بشین. تو برو بیار. بگو بیاره. برگرد به کشتی. صندوق جواهری که پیش تو دارم برام بیار. اموال هر دو کشتی رو پیاده کن. دستور رو شنیدی؟ چشم خدا. یک زنم با شماست. اونم بیار.
افراد برگردون به کشتی. هر دو کشتی آماده رفتن باشن. چشم ناخدا. چرا ساکتی؟ بادبانا رو آماده کنید. حرکت میکنیم. چیکار میکنیم؟ میخوای اینجا به اسارت تنهاش بذاری؟ به من گفت جعبه جواهراتی که پیش تو دارم بیار. جعبه جواهراتی پیش من نیست. چه منظوری داشت؟ قیس! صدای منو میشنوی؟ اگه میخوای ناخدا سلیمان آزاد کنی باید اموال کشتی رو فدیه بدی. حاکم این جزیره همه اموال هر دو کشتی رو مال خودش میدونه. دیگه هدیه دریاست به ما. هر چی میخوان بهشون بدیم. باید آزادش کنیم. پیاده میشیم باهاشون حرف میزنیم. پیاده شیم همه رو قتل عام میکنن. کشتی و اموالش هم برمیدارن. نباید دعوتشون رو قبول میکردین. نرفته بودیم هیچ کدومتون نمیتونستید سالم به کشتی برگردین. کشتی و اموالش مهمتره یا جون ناخدا سلیمان؟ هر دو. جانشین سلیمان منم. هر چی میگم باید اجرا کنین. حرکت میکنیم. بادبانا رو باز کنین. لنگر رو بکشین. حرکت میکنیم. حرکت میکنیم. قیس! اگه بر نگردین طلوع آفتاب سلیمان رو اینجا قربانی میکنن. میشنوی صدامو؟ تا قیامت لعن و نفرین میشی. فقط دعا کن تا شب زنده بمونه.
نجات ناخدا سلیمان به سختی حاصل شد. او که عمری در اشتیاق راندن کشتی به سوی چین بود، اکنون در نزدیکی مقصد به بستر افتاده است. مرهمی که ماهورا بر زخم‌های او می‌نهد کارساز است، اما مانع از عفونت نیست. من با نگرانی از حال ناخدا سلیمان بیوقفه به سوی چین می‌روم تا طبیبان چینی را به بالین او حاضر سازم. 5 انگشت به راست. 5 انگشت به راست. رسیدیم! چین! بندر خانفو! پس از 7 ماه راندن کشتی در دریاها در روز عید سال نو چینیان به خانفو رسیدیم و در بندرگاه آن لنگر انداختیم. شهر چون عرشه کشتی‌های ما غرق در سرور و شادی بود. طبیبان چینی با سوزاندن زخم‌های ناخدا سلیمان او را مداوا کردند و فرستادگان حاکم پس از چندین نوبه عیادت و پرسجو اسباب ملاقات با حاکم بزرگ خانفو را آماده ساختند که به رسم چینیان این کار اول بود. ما به شما خوش آمد میگیم. اقرار میکنیم ناخدایان و دریانوردان سیراب دلیرند و شجاع. عبور از میانه دریاها و آنچه بر شما گذشته حیرت انگیزه. اجازه بدین کاتبان این سرگذشت رو بنویسند و صورتگران نقشی از شما بسازند برای آیندگان. این پیمان نامه است میان ما و شما. از امروز کشتی های پارسی که برای داد و ستد به سوی ما می آیند در همه حال و همه جا از کمک و مساعدت دوستانه کشتی های ما برخوردار خواهند بود. در عوض کشتی های ما که با اجازه سرور و خاقان بزرگ چین برای داد و ستد و تجارت به سوی دریای پارس می روند، انتظار مساعدت و یاری دوستانه از پارسیان دارند. من در حضور امیرزاده ایرانی و ناخدایی که در تمام این سفر همراه و یاور من بود به درستی این پیمان نامه شهادت میدهم و همان گونه که عهد و شرط کردیم این امانت را به حاکمان سیراف میرسانم. مطمئن باشید با شروع بادهای موافق سیراف ایستگاه سفاین چینی و بندر خانفو لنگرگاه سفاین پارسی خواهد بود. نقشی که هنرمند نقاش از ناخدا سلیمان ساخت در گنجخانه شهر خانفو در کنار تصویر مردانی قرار گرفت که در صنف و دسته خود از حیث مقام و منزلت یگانند و بی‌بدیل.
ما با اجازه حاکم بزرگ خانفو بهار و تابستان را در اینجا به داد و ستد می‌گذرانیم و با شروع بادهای موافق در فصل پاییز به سوی سیراف بادبان می‌کشیم. اگر حادثه و بلایی در بازگشت نباشد، به لطف حق بهار سال آینده ما در وطن خواهیم بود، با ذخیره‌ای از دیده‌ها و شنیده‌ها و کشتی‌هایی پر از ابریشم ناب که در ایران و روم خواهان بسیار دارد. امروز قران رأس و مشتری است. گویند هر حاجت که در این روز بخواهی، پروردگار یکتا آن را روا کند.